خانواده‌ای که بعضیا میگن تمام جنگ‌های بزرگ دنیا زیر سر اوناست. یه خانواده که حتی پادشاه‌ها رو وامدار خودش کرده، اقتصاد کشورها رو بالا و پایین میکنه و با یه امضای کوچیک سرنوشت یک کشور یا جنگ رو تغییر داده. خانواده‌ای که یکی از ثروتمندترین و شاید مرموزترین خانواده‌های تاریخه. خانواده روتشیلد. با ما همراه باش تا این سفر مرموز رو از یه محل فقیرنشین یهودی تو فرانکفورت شروع کنیم و ببینیم پدر این خانواده چجوری تبدیل شد به بانکدار دربار و اصلا چجوری برد و باخت جنگ ها رو تغییر میدادن. چطوری یه شبه مالک سهام زیادی از شرکت های بریتانیا شدن و نقش این خانواده تو یهودی ستیزی تو اروپا چی بود؟ در انتهای ویدیو هم نگاهی داشته باشیم به شاهکار هنر ایران تو کاخ روتشیلد و ببینیم چه رازی پشت هنر و زیبایی کاخهای روتشیلد مخفی مونده. سال 1744 میلادی توی یکی از شلوغ‌ترین کوچه‌های یهودی نشین فرانکفورت، جایی که دیواران نم کشیدن و سقف‌ها کوتاهن، یه نوزاد به دنیا میاد. اسمشو میذارن مایر آمشل روتشیلد. اون زمان تو کوچه‌های یهودی فرانکفورت خونه‌ها به جای شمار پلاک‌های رنگی داشتن. پلاک خونه این خانواده قرمز رنگ بود. تو زبان آلمانی روت به معنی سرخ و شیلد به معنی تابلو یا پلاکه. پس روتشیلد میشه پلاک سرخ. زمانی که مایر به دنیا اومد، یهودی اجازه نداشتن هر شغلی داشته باشن. بیشترشون شغلایی مثل صرافی، خرید و فروش سکه‌های قدیمی، فروش شمع یا کتابای مذهبی داشتن. خانواده مایر نسبتاً فقیر بود. پدرش یه مغازه کوچیک داشت که تو اون هم شمع می‌فروخت و هم با سکه‌های قدیمی کار می‌کرد. مایر میشست کنار پدرش، نگاه می‌کرد که چطور قیمت‌ها بالا و پایین میشن. چطور یه سکه با خط ریز یه پادشاه میتونه ارزشش 2 برابر بشه. و اونجا بود که فهمید پول فقط یه فلز نیست، یه ابزاره، یه راه برای قدرت. وقتی مایر نوجوان بود، پدر و مادرش از دنیا رفتن و اون مجبور شد خیلی زود وارد دنیای واقعی تجارت بشه. بانک اون زمان به یهودی‌ها خیلی سخت کار میدادن، ولی نظر بانکداری آلمانی این بود که یهودی‌ها به خاطر سابقه کار صرافیشون اهل حساب و کتابن، پس استخدامشون میکردن. واسه همین مایرم تو 16 سالگی تونست وارد یکی از همین بانک‌ها بشه. اون زمان سکه‌های عتیقه بین ثروتمندا خیلی رونق داشت و بازارش خوب بود. تو اون دوران گوگل و سایت‌های آنلاین هم نبود که سرچ کنی ببینی چند باید بخری و چند بفروشی. واسه همین آدمایی که این اطلاعاتو داشتن خیلی ارزشمند بودن. مایرم که جوان و باهوشی بود، حسابی تو این کار تخصص پیدا کرد و خیلی زود بین آدمای پولدار مشهور شد و هر روز مشتریاش بیشتر میشد. تو سالهای جوانی مایر شروع کرد به جمع‌آوری و خرید و فروش سکه‌های نایاب. اونقدر سرنگ بود که فهمید سکه شناس خوب فقط قیمت بلد نیست، باید روان پادشاه‌ها رو هم بشناسه. مایر سکه‌های کمیابی رو پیدا می‌کرد که شاهزاده‌ها دنبالشن و اینطوری وارد دایره قدرت شد. یکی از همین مشتری‌ها کسی نبود جز شاهزاده ویلهلم نهم از هسه که ثروتمندترین نجیب زاده اروپا در زمان خودش بود و عاشق کلکسیون سکه بود. و مایر اینقدر باهوش بود که تبدیل شد به مشاور مالی دربار. وقتی فرانسه به هسه حمله کرد، ویلهلم فرار کرد، ولی ثروت کلانش رو به مایر داد تا ازش محافظت کنه. مایر این پول رو مخفی کرد، مدیریت کرد و حتی وام‌هایی به اون داد که سود زیادی داشت. حالا اون پول چند برابر شده بود و اینجا بود که اعتماد تبدیل شد به قدرت بانکی. مایر روتشیلد رسما شد بانکدار ناپیدای شاهزاده. تمام ثروتمندا میومدن سراغش و همین باعث شد که خیلی قدرت داشته باشه. وام‌های کلان میداد به ثروتمندا، اونم با بهره‌های آنچنانی. وقتی مایر روتشیلد به نزدیک 40 سالگی میرسه، 5 تا پسر داره و یک بانکدار قدرتمندم هست. مایر فهمید که قدرت تو اتحاد خانوادگیه. به جای اینکه پول رو فقط تو فرانکفورت نگه داره، هر کدوم از پسراش رو فرستاد به یک کشور مختلف. انگلیس، فرانسه، اتریش، ایتالیا
و یکیشون هم تو آلمان موند. اینا مثل 5 شعبه ابربانک بودن که با تلگراف، قاصد، کبوتر و دو کدای رمزی با هم ارتباط داشتن. روتشیلد باهوش بودن. اونا فقط پول رو جابجا نمی‌کردن، اطلاعات هم جابجا می‌کردن. اونم سریع‌تر از همه. وقتی مایر پسرش رو میفرسته کشورهای دیگه، بهشون 3 قانون رو سفارش میکرد. قبل از اینکه بریم سراغ این قانونا، اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کن. قانون اول این که با غریبه‌ها ازدواج نکنیم. مایر میگفت ما یهودیم، اگه با خانواده‌های خارجی وصلت کنیم پولمون میره تو حساب اونا. ثروت ما باید تو خانواده خودمون بمونه. بعدش هم گفت تا میتونید پسر به دنیا بیارین. هرچی پسرمون بیشتر، امپراتوریمون هم وسیع‌تر. قانون دومی که با درباریا دوست بشین. مایر گفت برین کنار پادشاه‌ها، شاهزاده‌ها، وزیرا، باید مشاورشون بشین، نه کارمندشون. پسراش هم به این قانونا وفادار بودن. یکی از پسرها دوست نزدیک دولت بریتانیا شد. اون یکی راهش به دربار پاریس باز شد. یکی دیگه هم به امپراتوری اتریش مشاوره مالی میداد. قانون سوم این بود که اسرار پول ما باید فقط بین خودمون بمونه. مایر گفت هیچ وقت نگین چقدر پول دارین یا با کی قرارداد دارین. و در نتیجه اونا بزرگترین و ثروتمندترین خانواده دنیا شدن بدون اینکه کسی بدونه واقعا چقدر ثروت دارن. فرق روتشیلدها با بقیه چی بود؟ اونا وام نمیدادن به مردم. مستقیم میرفتن سراغ پادشاه‌ها، دولت‌ها. میگفتن برای تو این پول میخوای؟ بیا از ما قرض بگیر. هزینه ارتش؟ بیا از ما بگیر. حتی کشورهای مخالف همزمان ازش پول میگرفتن. یعنی اگه با یه دولت کار میکردن، با دشمنش هم که داشت با اونا میجنگید کار میکردن. این یعنی اونا هم از پیروزی سود میبردن، هم از شکست. مهم نبود کی برده کی باخته. روتشیلدها همیشه برنده بودن. یه بخش ثروت زیادی این خانواده از ماجرای قمار واترلو شروع شد. سال 1815 جنگ سرنوشت‌ساز واترلو شروع شد. ناپلئون علیه انگلستان. نتیجه جنگ آینده اروپا رو تعیین می‌کرد. خانواده روتشیلد از یک طرف هم به ناپلئون وام میداد، هم به دولت بریتانیا. بعد از یه مدتی که این جنگ ادامه پیدا کرد، روتشیلدها فهمیدن اگه بریتانیا ببره سودشون خیلی بیشتره. برای همین کم کم پول کمتری به ناپلئون میدادن. ارتشی هم که پول نداشته باشه محکوم به شکسته. مورخین میگن اگه این کارو نمی‌کردن به احتمال 99% ناپلئون برنده بود. اما اونا کاری کردن که بریتانیا برنده بشه. ناتان روتشیلد که تو بریتانیا بود با قاصد مخصوص خودش نتیجه جنگ رو 24 ساعت زودتر از بقیه فهمید و یه کار عجیب کرد. رفت بازار بورس لندن و شروع کرد به فروختن سهام دولت انگلستان. مردم دیدن ناتان داره میفروشه، فکر کردن ناپلئون برده، اونا هم فروختن. بازار بورس سقوط کرد. و درست تو همون لحظه عوامل ناتان همه سهامو زیر قیمت خریدن. فرداش خبر رسمی پیروزی انگلستان رسید و روتشیلدها ثروت زیادی به دست آورده بودن. خیلی‌ها میگن این لحظه کل اقتصاد بریتانیا رفت زیر چکمه‌های خانواده روتشیلد. شما چه فکر میکنید؟ آیا روتشیلدها همون کابوس پشت پرده‌ان یا نابغه‌های باهوشی بودن که از فرصت‌ها استفاده کردن؟ نظرتو تو کامنت ها بنویس. البته اینجوری هم نبود که کسی نفهمه اینو چه کار کردن. سالهای بعد مردم اروپا متوجه شدن که پیروزی و شکست تو جنگای ناپلئون زیر سر یهودیا بوده. برای همین یهودی ستیزی تو اروپا به اوج خودش رسید. میگفتن ما به یهودی‌ها اجازه دادیم تو اروپا زندگی کنن و اونا اینجوری به ما خیانت کردن. حالا بریم سراغ یه ماجرای مهم دیگه تو اروپا که این خانواده حسابی ازش سود بردن. تا اینجای داستان رسیدیم به نیمه‌های قرن 18 و آغاز انقلاب صنعتی تو اروپا. دنیا شروع کرد به صنعتی شدن و تو این هیاهوی دود و آهن یه خانواده بیشتر از همه سود کردن.
ساخت راهن، پل، بندر، کارخونه، کشتی بخار، تلگراف، همه اینا سرمایه میخواست و دولت‌ها و سرمایه‌دارا دستشون تو جیب روتشیلدا بود. روتشیلدا انقلاب صنعت را به چشمه معدن طلا نگاه می‌کردن و مثل همیشه زودتر از همه وارد شدن، بیشتر از همه سود کردن و کمتر از همه دیده شدن. حالا بریم نگاهی داشته باشیم به کاخ‌ها و عمارت‌های زیبای این خانواده و ببینیم چه رازهایی پشت این زیبایی نهفته. تو این کاخ‌ها هنر، زیبایی و تجمل یک جا جمع شده. سقف‌های گچ‌بری شده با طلا و نقره. تالارهای بزرگ با پنجره‌های قدی و باغ‌هایی به وسعت صدها هکتار که بهترین معمارای اروپا طراحیشون کردن. فواره‌ها با مجسمه‌هایی که هر کدوم داستانی دارن. و یک زیبایی خیره کننده فرش ایرانی که تو دوره صفویه تو ایران بافته شد و به کاخ روتشیلدا رسید. این فرش با قیمت تخمینی 2 تا 3 میلیون پوند یک شاهکار هنری تو زمان خودش بود. اما این کاخ‌ها فقط محل زندگی نبودن. میگن تو این کاخ‌ها اتاق زیرزمینی و تونلایی داره که به بخش دیگه شهر وصل بودن. اتاقایی داره که هیچ پنجره‌ای نداره و از بیرون هم قابل دیدن نیستن. اسناد نشون میده که تو جنگ جهانی دوم جلسات محرمانه تو این اتاقا برگزار میشده. شاید شکوه و زیبایی این کاخ‌ها نقابی باشه روی چهره رازایی که هنوز تو دیوارای طلاکاری شده پنهون موندن. این ویدیو ماجرای ثروتمند شدن این خانواده بود. پیشنهاد میکنم ویدیوی دبی رو هم ببینین که ماجرای ثروتمند شدن یه شهره. هم از پیشرفت دبی گفتیم و هم رازهایی از پرنسس های دبی. اگه از این سبک ویدیوها خوشت میاد همین حالا کانال رو سابسکرایب کن تا ویدیوی بعدی رو از دست ندی.